إن الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران اهل اسلام، امروز هم که باشد انشاءالله کم و بیش در بیان نماز جنازه با شما صحبت میکنم. انشاءالله مسائل بابت نماز جنازه هست و شما سخنرانی میکنیم. انشاءالله که سخنهایی که ما میزنیم انشاءالله یکانتش برباد نمیره و انشاءالله برای انسانی که میخواهد یک به خود برداشتی داشته باشد انشاءالله که با قدر امکان بیان میکنیم. پروردگار مهربان همه ما و شما را در جاده اسلام مستحکم و استوار بگرداند. آمین. امروز هم که باشد از خلاصة المسائل کتابی هست که در بابت نماز جنازه با شما صحبت میکنیم. انشاءالله بعدا دعا میکنیم. احکام جنائز. احکام بیان مسائل متفرقه جنازه. بیانی در بابتی که ربطی به جنازه داره. مسئله 717. مسئله 717. اگر در قبر به فراموشی روی میت رو به طرف قبله نکردن و بعدا یاد آمد اگر خاک ریخته شده یا لحد بسته گردیده باز کردن جایز نیست. یک انسان روش طرف قبله فراموش کنند که توبتن در همون وقتی در قبر گذاشتن، وقتی دهن لحد که دیگه محکم کردن خاک بار کردن دیگه جایز نیست که قبر دوباره چیکار کنن باز کنن. لکن حال محکم نکردن میتونن که روش طرف قبله کنن. مسئله 718. رفتن زنها با جنازه مکروه است. رفتن زنها با هم نماز جنازه چیه؟ مکروه است. مسئله 719. رفتن زنها نوحه کننده همراه جنازه حرام و ممنوع است. همین زنها برن نوحه خونی مینن در جنازه ها و هر نمود گپای پست و بلند میزنن، همین چیه؟ حرام است، ممنوع است. مسئله 720. موقوع گذاشتن میت در لحد و بدین مناسب از آن دادن مکروه است. موقوع گذاشتن میت در لحد و بدین مناسبت از آن دادن مکروه است. در همون لحد بونی بود در پیش از آن بگوی این کار مکروه است. مسئله 721. اگر امام از 4 تکبیر بیشتر بگوید مقتدی از امام پیروی نکند. همو ای 4 اگر زیاد گفت مقتدی میتونه که همو پنجمی که میگه یا ششمی که میگه همو را نگه چیه؟ نماز جنازش درسته. مسئله اگر شخص در میان کشتی فوت کرد و بندر دور است و ممکن است جسد معتفین گرده جنازه را غسل و کفن نموده و نماز خوانده شود و بعد به دریا انداخته شود و اگر خوف تعفن نیست یا به وسیله سرد خانه کشتی می شود نگهداری نموده انداختن به دریا جایز نیست. اینه مسئله که بسیار مهم است. یک انسان در کشتی دفن می شود تا چیرا اومدن تا به لوی ساحل اومدن خیلی وقت است. تا لوی ساحل میاد که خیلی وقت چکو میکنه میگذره. خیلی وقت میگذره. همین را چکو میگه چکو کنه میگه همین انسان میگه همو اول غسلش بته بعدا در دنیا هم کشتی جنازش کنن میگه با کفانش کنن میگه اگر که یخدان داشته باشه همو کشتی در یخدان مونده شود. اگر یخدان نداشته باشه میگه یک کشتی عادی باشه میگه بعدا همو رنگی چخیلی که تخت تقتی چی میکنی کنه انگی لطکه بوده تری در دایره روانش کنه مقصد یکم لوی جرده یکم مقصد درده میره انشاءالله. مقصد این مسئله است که هم مهم است هم دیگر یکم بگیم که راهوی نیست برای همون.
و اگر توانست با وسیله سردوختن کشتی میشود نگهداری نموده انداخته به دریا جایز نیست میگه. مسئله 723 اگر شخص دعای جنازه را یاد نداشت اللهم اغفر للمؤمنین و المؤمنات کافی است. دعایی که در دین قرائت کردیم به شما اللهم اغفر لحینا و میتین و شاهدین و غایبین و صغیرین همین را ندونه همین قبل بگه کفایه میکنه. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدید برادر جان. اگر وقت داشته باشی انشاءالله یک لحظه در همین درس اشتراک کن انشاءالله که خیلی چیز به خودت برداشت میکنی و با یار و دوستان تقسیم کن تا که در ثواب شریک باشی. بارک الله فیکم. اگر دعای همون نماز جنازه را ندونه هم قبل کفایه میکنه. اللهم اغفر لی للمؤمنین و المؤمنات. خدایا اللهم اغفر لی، خدایا ما را مغفرت کن للمؤمنین و المؤمنات، مردا و زنای مؤمنان را چکو که مغفرت کن. کافی است میگه. اگر این دعا رو هم یاد نداشت فقط گفتن 4 تکبیر کافی است. اگر هم دعا رو هم که گفتن نتونه هم تکبیر را بگه. مسئله 724 بعد از دفن بیرون کردن جنازه عذر جایز نیست. وقتی یک مرده را که دفن کرده بدون عذر، یکم عذر شرعی نباشه، یکم مسئله مهم نباشه. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدید برادر جان. اگر یکم عذر شرعی نباشه، مثلا یکم کاری ضرور نباشه، دیم باره مرده را از اون قبر بیرون آوردن جایز نیست. باید که مرده را از اون قبر بیرون آورن. بیرون کردن جنازه بدون عذر جایز نیست. مثلا اون در ما و شما میگذره پزشکی میگن چی میگن این حالت ها نباشه، باید این باره مرده را کنده نشود. مثلا در یک قبرستان یک محله یک جو. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدید برادر جان. یک مسئله مهمی در یک قشلاق تاجیکستان، در بگیم ولایت تاجیکستان یک کس فوت کرد در قبر گذاشتن که یک هفته با تو بکنی بگویی ما به محله به قشلاق خود میارم، این درست نیست. باید که در همه جا زمین خدای در همونجا دفن شود. خلاصه المسائل کتاب خلاصه المسائل به حد کتاب بهترینه. با مذهب احناف بسیار روابط داره. مسئله 725 اگر زن فوت کرد و بچه در شکمش زنده پهلوی آن را شکافته بچه بیرون آورده شود. بارک الله فیکم. نه برادر جان، از روی حلم خدا اول میگه اول تپاک مرا به عبادت که برادر جان. ای پلای مارکت محمد ای پلای مارکت برادر جان. اگر المستدرک امام حکیم نظر که یک حدیثی است از پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلام که پیغمبر در اونجا ابو هریره والله اعلم روایت میکنه. مفهوم حدیث میگه که هر کسی که از روی حرام صدقه میکنه میگه با او آدم ثواب نمیرسه و با روز خدا او بنده را عذاب میکنه برای مال حرامش. از مال حرام هیچ محل صدقه نمیشه درست میشه. او کسی میگه 100% نوتوری میگه. اگر با بخوای بسیارتر بفهمی یوسف قرضاوی کتاب داره به نام حلال و حرام همون را نظر کن انشاءالله که سوال تا پیدا میکنیم. میگه یک زن فوت کرد در حالی که در شکمش میگه بچه زنده داشت، یک کودک زنده داشت. میگه همون را میگه اپراسیون داکو که گرفتن داکو. در محمد در چی در کامنتاری نمرات بنویس ما روانت میکنم. کامنتاری نویس روانت میکنم. میگه همون زن میگه اپراسیون میکنن کودک چکو میکنن بیرون میمونن. و همچنین اگر میت مال کسی رو خورده و در شکم اون موجود است شکم اون رو چاک کرده آورن. این مسئله که با مال یک کس مقصد چه بگیم مال که یک انسانی است که یا بگیم که اگر با مثال دنیاویش بیاریم اگر مثلا داخل انسان های هست که تلاوریه یا پلا همو مقصد یک کلیون کم پیچونن چی میکنن میخرن همو را. اگر همینطوری هم کار کردگی باشه یا تلاوری یا زیدگی باشه خوردگی باشه که تو که مقصد برام بجو کنم برای اگر همین کار کردگی باشه همونجا مردگی باشه شکمش چاک مینن هم تلو را چکو مینن حق همو یک انسان بیرونش میارن خورده و در شکم آن موجود است شکم آن رو میگه چاک کرده و مال رو بیرون آورده. مسئله 726 تعریف میت به شعر و سخن گفتن جایز به شرطی که مبالغه نشود. انشالله کامنتار کنی برای وقت شام رسیده است. انشالله کامنتار کنی هر مسئله که باشه. انشالله صحبت میکنیم که وقتم کمه. میگه همون
موعظه میکنن، شعرگویی میکنن در موعظه بالای مرده ده. مثلا مبالغه بعد نه، هم مایت هم قد تعریف دروغی نکنن که این می هم شب زنده دار بود، هم کنه لکن هم یا برده یا مو یا بر مسجد بیا و بعد تعریفش کنی هر روز مسجد میمای، تعریف دروغ میگه نشوه. مسئله 727 تسلیت دادن نزدیکان میت و شنواندن فضائل و ثواب صبر و دعا برای میت و ترغیب دادن آنها بر صبر و شکیبایی جایز است. اهل خانواده هم مرددار مقصد نصیحت میکنه که صبر کنی، ان الله خداوند در این صبر شما را بهترین ثواب میده. این درست است. و این رو تعزیه میگویند، همین تعزیه میگویند که یک برادر زنگ میزنی تعزیه بیان میکنی، امیرت چی میگن؟ تعزیه میگویند. و تعزیه بیش از 3 روز مکروه است. تا همین 3 روز هم میتونی که تعزیه بیان کنی، بعد 3 روز میگه مکروه است. اگر یکی از اقربای نزدیک میت در سفر باشد، در این صورت بعد از آن تعزیه جایز است. یا خیش تور تا نمیفهمی بعدا ای سفر به خونه میره میگند، مقصد میره تعزیه بیان میکنی، ایش باکی نداره اگر چند بعد از چند روز باشد. مسئله 728 آماده نمودن کفن از پیش برای خود اشکال ندارد، ولی آماده نمودن قبر مکروه است. یک آدم کفنش پیشکی میخره درست هیچ یگان چی نداره، نه که قبر پیشکی بکنی مکروه است. مسئله 729 اگر از قبر درخت بیرون آمد و سبز بود قطع کردن آن مکروه است. اگر در قبرستان همون بالا قبر یک انسان در درخت برمد سبز بالا را سبزگی کرد و همون را ببری مکروه است، به سمت او تسبیح میگه. مسئله 703 در یک قبر بیش از یک در صورت ضرورت، در همین قبر یک آدم گور کرده شد، مثلا 3 کس در حالت ضرورت، اون سالایی که مثلا جنگ جدال ها بود یا دوره سیرت رسول الله میخونی که در جنگ هایی که بدن در اون حالت ها ضرورت بود، 3 کس مثلا دفن میکردن. اگر همه میت ها مرد باشند اول علما و بقیه را عقیب، و اگر مرد و زن باشند اول مرد ها گذاشته شود و بعد زن ها. نگاه که در حالت ضرورت که جوی نیست، یک قبر کنده که دیگه همون تیز باید دفن کنی که چین گپ خبرو به سر تو میاد. همون اگر بدونی که همیشه عالمه اول عالمه در قبر میگذاری با عمیا رای پسش، لیکن یا مرد یا زن بندگی کرده است اول مرد در قبر جا میکنی بعدا زن، یا در حالت ضرورت هم برادرها. مسئله 731 رفتن به گوریستان برای مردها مستحب است و بهتر است که روز جمعه باشد و همچنین زیارت قبر بزرگان دین به شرطی که عمل خلاف شریعت از آن صادر نشود مستحب است. انشاءالله همون جای چی کنی کامنت کنی محمد، من چی میکنم انشاءالله یک کامنت کنی انشاءالله که صحبت میکنیم. اینا نگاه کی مسئله 730 مسئله خوب است، به خاطر بعضی برادرای دعوا میکنن که رفتن به گوریستان برای مردها مستحب است، میگه مردها بران خوبه و بهتر است که روز جمعه باشد، همون روز میرفتگیش روز جمعه باشد به خاطر سید الایام بخوتره و همچنین زیارت قبر بزرگان به شرطی که خلاف شریعت نباشه. مقصد همون پیش یک یعنی اولیاء بود شیخ بود برای هم دعا کنی بگردی بیای، نره در پیش قبر همون به ما فرزند بته به ما تری بته به من کرو برار بته، این کرو خلاف شریعت ہے. همون آدابانه سر قبر میریم دعا میکنیم میگردیم. بارک الله فیکم. در طرفای ما شما هم شده است ان شاء الله. خدا نگهبان تو باشه برادرها تا درس آینده. در پناه الله مهربان باشید.